سیستم بالی هواپیما به طور کامل بال هواپیما عوض. سکوت سحرگاهی پایگاه سنگین‌تر از همیشه بود، نه از آن سکوت‌های عادی پیش از پرواز، بلکه سکوتی که انگار می‌دانست قرار است چیزی تغییر کند. برای سالها نام سوخو 35 فقط در گزارش‌ها، تحلیل‌ها و بحث‌های تخصصی شنیده می‌شد. حالا اما یک بدنه عظیم با خطوط تهاجمی آرام روی رمپ ایستاده بود، فلزی زنده و منتظر. اولین پرواز همیشه با هیچ پرواز دیگری قابل مقایسه نیست، مخصوصاً وقتی پای یک پرنده نسل جدید در میان باشد. قدم زدن به سمت هواپیما بیشتر شبیه ورود به یک مرحله تازه از حرفه خلبانی بود تا صرفاً یک مأموریت تمرینی. سوخو 35 از فاصله نزدیک چیز دیگری است. ابعاد، ورودی‌های هوا، بالها و بدنی که انگار برای مانور ساخته شده، نه فقط پرواز مستقیم. لمس نردبان کابین لحظه‌ای کوتاه برای جمع و جور کردن ذهن می‌خواست. این پرنده به احترام نیاز داشت. نشستن در کابین اولین شوک واقعی را وارد می‌کند. تفاوت فقط در نمایشگرها نیست، در حس کلی فضاست. کابین هم ساده تر به نظر می رسد و هم پیچیده تر. نمایشگرهای بزرگ چند منظوره اطلاعات را نه با شلوغی بلکه با نظم ارائه می دهند. دیگر خبری از نگاه کردن به دهها عقربه نیست. همه چیز در یک تصویر کلی معنا پیدا می کند. اینجا خلبان فقط هدایت نمی کند، تصمیم می گیرد. چکلیست آغاز می شود. صداها آشنا هستند اما لحنهایشان فرق می کند. وقتی موتورهای AL41 یکی یکی جان می گیرند، لرزش به جای استرس حس اطمینان می دهد. رانش حتی در حالت آماده باش قابل لمس است. این موتورها فقط برای سرعت نیستند، برای کنترل در هر زاویه و هر وضعیت طراحی شده اند. خلبان این را قبل از جدا شدن از روی زمین حس می کند. حرکت روی باند پرواز کوتاه اما معنادار است. برج مراقبت مجوز را صادر می کند. لحظه ای مکس نه از تردید بلکه از آگاهی است. فشار آرام روی تراتل و پاسخ هواپیما فوری است. شتاب نرم اما قدرتمند، هنوز به باند نرسیده. پرنده آماده جدا شدن می شود. برخاستن نه با کشمکش بلکه با تمایل انجام می شود. انگار هواپیما منتظر این لحظه بوده است. چرخ‌ها که از روی زمین جدا می شوند حس تفاوت کامل می شوند. نرخ اوجگیری نفسگیر اما کنترل شده است. هیچ تلاشی برای مهار کردن پرنده لازم نیست. سوخو 35 همکاری می کند. در ارتفاع ایمن نخستین مانورها آغاز می شود. رولها نرم و دقیق، پیچ ها بدون افت انرژی. اینجا معنای واقعی سوپر مانورپذیری آغاز می شود. هواپیما در محدوده های پرواز می کند که ذهن هنوز به آن عادت نکرده است. نگاه به نمایشگرها تصویر تازه‌ای از نبرد هوایی ارائه می دهد. رادار فقط هدف نشان نمی دهد، محیط را توضیح می دهد. داده ها با سامانهای دیگر همگامند و تصویر تاکتیکی کامل و زنده است. خلبان دیگر فقط به چشم و حس پرواز متکی نیست. شبکه از اطلاعات تصمیم را پشتیبانی می کند. این تفاوت میان پرواز و جنگیدن است. در ادامه پرواز شبیه سازی درگیری هوایی آغاز می شود. تغییر وضعیت ها سریع و پیوسته است. در زاویه حمله بالا هواپیما نه تنها ناپایدار می شود بلکه قابل پیش بینی باقی می ماند. اینجا است که اعتماد شکل می گیرد. اعتماد به بدنه، به موتور و به سامانه های پروازی. خلبان به جای جنگیدن با هواپیما با آن یکی می شود. سوخت مدیریت می شود و سامانه ها پایدارند. حتی در سرعت های پایین و مانورهای تند کنترل از دست نمی رود.
این ویژگی برای نبرد واقعی حیاتی است، جایی که یک ثانیه میتواند تفاوت میان برتری و شکست باشد. سوخو 35 در این لحظات خودش را ثابت می کند. زمان بازگشت فرا می رسد. کاهش سرعت و نزدیک شدن به باند بدون تنش انجام می شود. هواپیما در فاز فرود همانقدر مطیع است که در اوج مانور بوده. تماس چرخها با زمین آرام و دقیق است. ترمزها عمل می کنند و پرنده دوباره به رمپ باز می گردد. اما این بار چیزی تغییر کرده است. خاموش کردن موتورها پایان پرواز است، اما پایان تجربه نیست. بیرون آمدن از کابین با نگاهی دوباره به بدنه هواپیما همراه می شود. سوخو 35 دیگر یک جنگنده جدید نیست، یک ابزار شناخته شده است. هجوم مرعب. پرنده‌ای که حالا بخشی از دکترین، آموزش و آینده نیروی هوایی محسوب می شود. این اولین پرواز فقط یک آزمون فنی نبود، یک پیام بود به خلبان، به پایگاه و به آینده. پیامی که می گفت مرحله‌ای تازه آغاز شده است، مرحله‌ای که در آن تجربه، فناوری و تصمیم در یک نقطه به هم می رسند و در آن نقطه یک خلبان ایرانی با اطمینان می داند که پرنده اش برای هر آنچه پیش روست آماده است. اما داستان این پرواز هنوز تمام نشده است. آنچه در هوا اتفاق افتاد فقط بخشی از تجربه بود. بخش پنهانتر در ذهن خلبان شکل گرفت. سوخو 35 تنها یک پلتفرم پروازی نیست، بلکه فلسفه‌ای متفاوت از نبرد هوایی را تحمیل می کند. خلبانی که سالها با جنگنده های قدیمی تر پرواز کرده عادت دارد که محدودیت ها را بشناسد. سقف مانور، خط قرمز زاویه حمله، لحظه است که باید عقب کشید. در این پرواز بسیاری از آن خطوط ذهنی جابجا شدند. در مانورهای سنگین تر، جایی که معمولاً هشدارها شروع می شوند، سوخو 35 هنوز آرام است. سامانه های کنترل پرواز نه با دخالت خشن، بلکه با هدایت هوشمند اجازه می دهند خلبان تا مرزها پیش برود. این همان جایی است که تفاوت میان نسل‌ها معنا پیدا می کند. هواپیما به خلبان می گوید می توانی جلوتر بروی و این جمله در نبرد واقعی تعیین کننده است. در شبیه سازی رهگیری تصویر دشمن فرضی روی نمایشگر ظاهر می شود. فاصله ها، سرعت ها و زوایا همزمان تحلیل می شوند. دیگر نیازی نیست خلبان همه چیز را در ذهن محاسبه کند. سامانه ها پیشنهاد می دهند، هشدار می دهند و اولویت بندی می کنند. تصویر نهایی هنوز با انسان است، اما کیفیت تصمیم چند پله بالاتر رفته است. این همان برتری پنهانی است که در هیچ رژه‌ای دیده نمی شود. احساس قدرت موتور در اوجگیری های ناگهانی به خلبان اعتماد به نفس می دهد. حتی در شرایطی که سرعت به شدت کاهش می یابد، هواپیما زنده می ماند. این ویژگی در نبردهای نزدیک حیاتی است، جایی که ثانیه ها کش می آیند و یک مانور درست می تواند نتیجه را برگرداند. سوخو 35 برای این لحظات ساخته شده است. با گذشت زمان پرواز ذهن خلبان آرامتر می شود. تمرکز از شناخت هواپیما به کاربرد هواپیما منتقل می شود. این انتقال نقطه بلوغ هر پرواز آزمایشی است. وقتی خلبان دیگر به این فکر نمی کند که هواپیما چه می کند، بلکه به این فکر می کند که با آن چه می تواند بکند، اینجا است که یک جنگنده جدید واقعا وارد خدمت می شود. بازگشت به پایگاه این بار با نگاهی متفاوت انجام می شود. باند همان باند است، برج همان برج، اما خلبان دیگر همان خلبان چند ساعت قبل نیست. تجربه‌ای که پشت سر گذاشته فقط یک پرواز نبود، مواجه با آینده بود. آینده‌ای که در آن نبرد هوایی سریعتر، پیچیده‌تر و وابسته‌تر به فناوری است.
پس از توقف کامل و خاموشی نهایی لحظه‌ای سکوت باز می‌گردد، اما این سکوت شبیه سکوت سحرگاهی نیست. این سکوت سکوت اطمینان است، اطمینان از اینکه این پرنده فقط روی کاغذ قدرتمند نیست، اطمینان از اینکه اگر روزی مأموریت واقعی فرا برسد فاصله میان آموزش و عمل کمتر از همیشه خواهد بود. این نخستین پرواز با سوخ 35 نه پایان یک مسیر بلکه آغاز است، آغاز دورانی که در آن تجربه خلبانان ایرانی با پلتفرمی مدرن پیوند می‌خورد و این پیوند همان چیزی است که در نهایت سرنوشت نبردها را رقم می‌زند، نه فقط آهن و موتور بلکه انسانی که پشت فرمان نشسته و می‌داند پرنده‌اش تا کجا همراهیش خواهد کرد. اما عمق واقعی این تجربه جایی آشکار می شود که پرواز از فاز هیجان عبور می کند و وارد فاز تحلیل می شود. خلبان در میانه آسمان وقتی دیگر هیچ شگفتی بصری تازه‌ای وجود ندارد شروع به مقایسه می کند، نه روی کاغذ بلکه با حافظه عضلانی و ذهنیتی سالها پر از پرواز. سوخو 35 با او وارد گفتگو می شود. هر واکنش هواپیما، هر اصلاح کوچک مسیر، هر تغییر زاویه پاسخی است به یک دستور یا حتی یک نیت نانوشته. در سرعت‌های بالا، جایی که بسیاری از جنگنده ها خشک و عصبی می شوند، این پرنده هنوز نرم است. این نرمی ضعف نیست، قدرت کنترل شده است. خلبان حس می کند که هواپیما پیش از آن که او نگران شود شرایط را می فهمد. سامانه‌های پروازی فشار بار کاری را کم می‌کنند و اجازه می‌دهند تمرکز روی تاکتیک بماند. این دقیقاً همان چیزی است که در نبرد واقعی تفاوت میان زنده ماندن و حذف شدن را رقم می‌زند. در ادامه پرواز تمرین‌هایی اجرا می‌شود که معمولاً فقط در مراحل پیشرفته آموزش دیده می‌شوند. مانورهای ترکیبی، تغییر ارتفاع و سرعت به صورت همزمان و شبیه سازی فرار از تهدید. سوخو 35 در این لحظات نه تنها پاسخ می دهد بلکه گزینه پیشنهاد می کند. این حس که هواپیما همراه است نه ابزار، تجربه‌ای نادر در حرفه خلبانی است. نگاه به بیرون کابین، آسمان همان آسمان است، اما جایگاه خلبان تغییر کرده. او دیگر فقط بخشی از یک پرواز نیست، بخشی از یک سامانه رزمی پیچیده است. داده هایی که از سنسورها می آیند تصویر واحد می سازند. تهدید قبل از آن که دیده شود فهمیده می شود. این یعنی زمان واکنش بیشتر است، یعنی دست بالا در تصمیم. در ذهن خلبان ناخواسته سوال شکل می گیرد: اگر این تمرین واقعی بود چه؟ اگر هدف فرضی نبود و تهدید واقعی بود چه؟ پاسخ نه هیجانی است و نه شعاری. پاسخ آرام است. آرامش از جنس اعتماد، اعتمادی که فقط در پرواز واقعی به دست می آید، نه در شبیه ساز. با نزدیک شدن به پایان مأموریت ذهن شروع به جمع‌بندی می کند. این جنگنده صرفاً یک ارتقای فنی نیست، یک تغییر پارادایم است. تاکتیک هایی که قبلا پر ریسک محسوب می شدند حالا عملی تر شده اند. فاصله میان ایده و اجرا کوتاه‌تر شده است. این یعنی دست خلبان بازتر است، اما مسئولیت هم سنگین‌تر. پس از فرود و خاموشی مرحله‌ای آغاز می شود که کمتر دیده می شود: بازبینی ذهنی پرواز. خلبان تک تک لحظات را مرور می کند. جایی که مکث کرد، جایی که می توانست جسورتر باشد، جایی که هواپیما جلوتر از فکر او حرکت کرد. این بازبینی بخشی از فرایند یکی شدن با پرنده است. در جمع‌بندی نهایی یک نکته پررنگتر می شود: سوخو 35 تنها زمانی به اوج توان خود می رسد که خلبان نیز رشد کند. این رابطه دو طرفه است. هواپیما ظرفیت می دهد، اما استفاده از آن به تجربه و جسارت وابسته است. این یعنی مسیر تازه‌ای برای آموزش، تمرین و دکترین. این نخستین پرواز به ظاهر یک رویداد فنی است، اما در واقع یک نقطه عطف ذهنی محسوب می شود. نقطه‌ای که در آن تصور خلبان از محدودیت‌ها تغییر می کند و وقتی ذهن تغییر کند میدان نبرد هم
تغییر می کند. در پایان روز وقتی پایگاه دوباره به سکوت فرو می رود، چیزی در آسمان باقی نمی ماند، اما چیزی در ذهن خلبان باقی می ماند. تصویری روشن از آینده‌ای که دیگر دور نیست، آینده‌ای که در آن پرواز فقط مهارت نیست بلکه برتری است. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.